سلام به روی ماه همه شما عزیزای دلم که تو خوشقلبی و مهربونی لنگه ندارید. امیدوارم حال دلتون عالی باشه و تندرستیتون برقرار. سحر هستم، راوی سرگذشت‌های شما در کانال جادوی داستان با سحر. امشب اومدم تا قسمت 6 از سرگذشت فرشته رو تقدیم حضور نازنینتون کنم. اما قبل از اون یه درخواست ازتون داشتم. ممنون میشم و سپاسگزار که لطف کنید و با سابسکرایب کردن کانال و معرفی اون به همه اطرافیانتون به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. دوستتون دارم و همگیتون رو به دست خدا میسپارم. بریم بشنویم. باورم نمیشد مجید به قولش عمل کرده باشه و حتی بخواد اجازه درس خوندن منو از آقا جون بگیره. مجید دست گل رو به دست من داد و به سمت اتاق آقا جون رفت. با لبخندی که هیچ جوره نمیتونستم جلوشو بگیرم گل رو ببینیم نزدیک کردم که مامان با عصبانیت گفت فرشته، به خدا قسم پاتو کج برداری قلم پاتو خورد میکنم. اخ میکردم و سرمو پایین انداختم. اگه مامان ماجرای عکس‌ها رو میفهمید معلوم نبود چه بلایی سرم میآورد. نیم ساعت نشده بود که مجید خوشحال از اتاق آقا جون بیرون اومد. اجازه‌مو گرفته بود تا برگردم مدرسه. کارش برام بی نهایت با ارزش بود. همین که به خواسته من اهمیت داده بود، یعنی دوست دارم گفتناش فقط یه حرف نبود. تعطیلات عید که تموم شد، منم به لطف مجید برگشتم سر درس و مدرسم. اینجوری لااقل نصف روز درگیر درس می‌شدم و کمتر فکر و خیال بی خود می‌کردم. یادمه 2 روز بعد از باز شدن مدارس بود که یه روز صبح زود وقتی داشتم کتابای توی کیفمو چک می‌کردم، رضا رو دیدم که با اخمایی در هم و یه ساک قهوه‌ای رنگ داشت از پله‌ها پایین میومد. از بعد از مراسم نامزدی زیاد ندیده بودمش. بیشتر روز سر کار بود. صبح قبل از بیدار شدن ما میرفت و شب وقت خواب میومد. کنجکاو جلو رفتم و گفتم سلام داداش، خوبی؟ جایی میری؟ برای لحظه‌ای خیره نگام کرد. حالش خوب نبود انگار. دست روی بازوش گذاشتم که دستشو عقب کشید و با صدای ضعیفی گفت دارم میرم شهر. با تعجب گفتم شهر؟ چرا؟ برای چند روز داداش؟ ساکشو زمین گذاشت. نفس عمیقی کشید و گفت واسه همیشه. نمیتونم اینجا بمونم. میخوام برم درسم و ادامه بدم. بعدش هم برم دانشگاه. دلم پر از غصه شد. اگه داداش رضا میرفت حسابی تنها میشدم. هرچند اون مدتی که اومده بودیم ده رابطمون خیلی کمتر شده بود. اما رضا همیشه حامی و پشتیبان من بود. نزدیک شدم. دست دور گردنش حلقه کردم و فرو رفتم تو بغلش و زدم زیر گریه. کجا میری داداش؟ میخوای ما رو اینجا تنها بذاری؟ نمیدونم چرا برخلاف همیشه بغلم نکرد. گوشه آستینمو گرفت و منو از خودش دور کرد و گفت فرشته، بچه شدی؟ گریه میکنی؟ خیر سرت نامزد کردی. 4 روز دیگه شوهر میکنی. بعد واسه خاطر همچین چیزی گریه میکنی؟ پا به زمین کوبیدم و گفتم همینجا درس بخون داداش. دیپلم تو که میتونی اینجا بگیری. سرشو پایین انداخت. باید برم فرشته. نمیتونم اینجا بمونم. دیوارای اینجا به هم فشار میاره. شما یکی یکی دارید میرید و عمارت داره سوت و کور میشه. اینو گفت و آهسته بازومو نوازش کرد و ادامه داد. همیشه فکر میکردم میتونم حرف دلمو به زبون بیارم. بچه تر که بودم خیال میکردم بزرگ بشم اونقدر قوی میشم که میتونم به هرچی دوست دارم برسم. اما نشد. نتونستم. نذاشتن و شاید نخواستم. فقط میخوام اینو بدونی فرشته. حتی اگه آسمون به زمین بیاد تو عزیز دل منی. جون منی. هرچی بخوای بهاش هرچی باشه من واسط انجامش میدم. با این حرفاش گریم شدت گرفت. دست زیر جونم انداخت و سرمو بالا گرفت. اخم کمی کرد و گفت اگه مجید اخمی به صورتت نشون بدون من هستم. به محض این که برسم شهر رو یه جا مکان دائم پیدا کنم بهت زنگ میزنم. شمارمو بهت میدم. دوست دارم هر هفته بهم زنگ بزنی. باشه؟ آقا جون به تازگی خط تلفن کشیده بود واسه عمارت. واسه همین واسه زنگ زدن دیگه مشکلی نداشتیم. البته تو شهر که بودیم تلفن بود. ولی خب خونه ما تلفنی نداشت. یعنی تو اون محله درب و داغون کسی خط تلفن نداشت. رضا دست زیر چونم انداخت و سرمو بالا گرفت. اخم کمی کرد و گفت دم رفتن میخوای با این صورت بدرقم کنی؟ دوباره فرو رفتم تو بغلش. این بار آروم دستشو روی کمرم کشید و زیر گوشم گفت دوست دارم فرشته. مراقب خودت باش. اینو گفت و سری ازم جدا شد. کیفشو برداشت و با عجله از عمارت بیرون رفت.
با رفتنش گریم شدت گرفت. اصلاً چی شد؟ نمیدونستم چی شد و چطور شد که رضا یهو چنین تصمیمی گرفت. اونم وسط سال تحصیلی. اصلاً کجا میخواست بره؟ چطور مامان مانعش نشد؟ یا حتی آقا جونی که خیلی رضا رو دوست داشت و روش حساب دیگه‌ای باز کرده بود. اون روز از درس و کلاس هیچی نفهمیدم. وقتی برگشتم عمارت، مامان داشت تو حیاط لباسا رو روی بند مینداخت. کلافه نزدیک شدم و بی سلام گفتم: داداش رضا واسه چی رفت مامان؟ چرا انقدر بیخبر و یهویی رفت؟ مامان نگاه تندی به هم انداخت. مگه برادرت باید از تو اجازه میگرفت؟ تو سرت به درس و زندگی خودت گرم باشه. به فکر جهازت باش که باید کم کم جفت و جورش کنیم. لب کسیدم. رضا داداشمه ها. خب دلم واسش تنگ میشه. مگه میشه چون میخوام شوهر کنم داداشمو یادم بره؟ مامان کلافه آخرین لباس رو روی بند انداخت. داداشت 21 سالشه. خودش صلاح دیده بره شهر. آقا بزرگم حمایتش میکنه. تو هم نمیخواد چوره بقیه رو بزنی. به فکر اون عکسای لعنتی باش. ترسیده گفتم: چیزی شده مگه؟ مامان با عصبانیت گفت: این پسر شاگرد عباس واقعا رفته. عباس با آسیه گفته شاگردم گم و گور شده. گفته وسط روز وسایلش رو جمع کرده و انگار آب شده و رفته تو زمین. این یعنی هیچ جوره نمیشه پیداش کرد. من میخواستم از آسیه بخوام یه جوری آدرسش رو واسمون پیدا کنه. اما میگفت خود عباس تا شهر دنبالش رفته ولی پیداش نکرده. حتی عباس هم دلنگرونشه. با این حرف مامان ترس و دلهوره عجیبی به جونم افتاد و اش نشست روی گونم و گفتم: حالا چی میشه مامان؟ با حرص گفت: نمیدونم. برو خدا رو شکر کن. فعلا کاری به کارت ندارن. خدا رو چه دیدی؟ شاید فقط خواسته تو رو بترسونه. آهی کشیدم و با شیئی گفتم و رفتم تو اتاقم. اما مزاحمت‌های منصور تمومی نداشت. چند روز بعد تو راه مدرسه یه موتور سوار به سرعت به هم نزدیک شد و تا بخوام به خودم بیام کیفمو از روی شونم کشید و به شدت پرتم کرد روی زمین. جیغی از ترس کشیدم و کمک خواستم. مرد موتوری کلاه سرش بود و اصلا معلوم نبود کیه. به سرعت ازم دور شده هرچی جیغ زدم هیچ فایده‌ای نداشت. به سختی از جا بلند شدم. چند تا از بچه‌ها کمکم کردن. لباسمو تکوندم و با پشت دست اشک روی صورتمو پاک کردم. که یکی از بچه‌ها با تعجب گفت: این دیگه کی بود؟ سابقه نداشته کسی توی ده دزدی کنه. اونم کیف یه دختر مدرسه‌ای. بعدم نگاه مشکوکی به هم انداخت. چی داشتی تو کیفت مگه؟ با فکر کردم به منصور و آزار و اذیتاش دستی به بازوی دردناکم کشیدم و گفتم: چی داشتم تو کیفم؟ جز دفتر و کتاب. اما اونجا روستا بود و به این راحتی نمیشد از خیلی چیزا گذشت. صدای پچ‌پچ بچه‌ها اصلا قطع نمیشد. برای همه جای سوال داشت جوون موتور سواری که کیف یه دختر مدرسه‌ای رو زده کی بوده. البته که تا قبل از فهمیدن اصل ماجرا برای خود منم سوال بود. اما وقتی رسیدم خونه و دیدم کیفم تو حیاته فهمیدم ماجرا چیه. از شانس خوشم کسی تو حیاط نبود. کیفم خاکی با دسته پاره شده کنار یکی از درخت‌ها افتاده بود. مشخص بود یکی از تو کوچه کیفو پرت کرده داخل. با عجله به سمتش رفتم. درشو که باز کردم دوباره چشمم به یه پاکت زرد رنگ افتاد. از ترس داشتم پس می افتادم. هیچ نمیفهمیدم منصور از این کار چه هدفی داره. ترسوندن من چه نفعی به حالش داشت اصلا. با عجله به سمت سرویس رفتم و تون عکس‌ها رو ریز ریز کردم و تو چاه انداختم. از ترس تمام بدنم میلرزید. اگه یکی دیگه کیفمو دیده بود و برش داشته بود، اون وقت معلوم نبود چی به روزگارم میومد. حالم بد بود. فرستادن عکس‌ها به عمارت تمومی نداشت و من حتی از سایه خودمم میترسیدم. شبا تا صبح کابوس میدیدم. به شدت لاغر شده بودم و در جواب نگرانی‌های مجید سنگین بودن درسامو بهونه میکردم. منصور جوری زندگیمو به هم ریخته بود که حتی یادم رفته بود داداش رضا مدت زیادی رفته شهر و هیچ خبری ازش نیست. هر از گاهی فریده که سراغشو میگرفت تازه یادم میومد داداشم چند ماه رفته و اصلا سری به ده نزده و من اونقدر غرق مشکلات خودم بودم که به قول برادرم رو عزیزترین کسم و یادم رفته بود. با صدای لگدی که به در خورد وحشت زده از جا بلند شدم و نشستم. اونقدر غرق گذشته شده بودم که برای لحظه‌ای فراموش کردم اون فرشته 14-15 ساله نیستم. یادم رفته بود بعد 4 سال نامزدی و عذاب کشیدن از دست منصور و نابود کردن عکسایی که بارها و بارها به دستم میرسید، حالا تو مرز 20 سالگی شدم زن مردی که 4 سال تموم تو گوشم از عشقش گفته بود. عین اون 4 سال
چند بار تا مرز عروسی رفته بودیم، اما هر بار مشکلی پیش اومده بود و مراسم به هم خورده بود. انگار قرار بود کینه و نفرت منصور به آخرین حد خودش برسه و درست شب عروسی اون بلا رو سرم بیاره و بیچارم کنه. ستاره خانم مادر مجید با توپ پر اومده بود تا دوباره کار بریزه سرم. منم که مجبور بودم زبونمو کوتاه کنم، بلکه کم کم خودشون خسته بشن از آزار دادنم. داشتم لباسای خیس خورده رو با دست می‌شستم. مجیدم با فاصله ازم تکیه داده بود به دیوار و تون تون سیگار می‌کشید. میدونستم اهلش نبوده. یعنی لااقل تا قبل از رسوایی شب عروسی اهلش نبود و هیچ وقت دستش ندیده بودم. اما انگار فشار زیادی روش بود که حتی لحظه اونو کنار نمیذاشت. همونطور که داشتم به لباسا چنگ میزدم به هم نزدیک شد. از ترس تو خودم جمع شدم. مجید لگدی به لگن لباسا زد و با خشم گفت بلند شو. ترسیده نگاش کردم. قرمز شده بود از عصبانیت و نفس میزد. چیزی که تو دستش بود و نصف انداخت تو تش لباسا و یقمو گرفت و مجبورم کرد بلند شم. و با خشم گفت یه اسم هم بگو، وگرنه به خداوندی خدا قسم تو همین تشت. نذاشتم حرفش تموم بشه. زدم به سیم آخر. بالاتر از سیاهی که رنگی نبود. تهش منصور میخواست چیکار کنه باهام؟ چیکار میتونستی که باهام بکنه؟ انگار با مرور گذشته تازه فهمیده بودم من همه چیزم رو باختم. از من دیگه چیزی باقی نمونده بود. عکسایی که تو اون 3 روز منصور از هم گرفته بود بدتر از بلایی که سرم آورده بود که نبود. تا اون روزم اگر ساکت مونده بودم فقط به خاطر این بود که امید داشتم مجید نفهمه من دختر نیستم. با خودم میگفتم مجید دوستم داره. یه شبو که با من بگذرونه کم کم دلش با هم صاف میشه و از صرافت زن گرفتن میفته. اما ستاره خانم همه چیزو خراب کرده بود و سکوت منم دیگه معنایی نداشت. واسه همین بی فکر گفتم منصور. اسمش منصوره. برای لحظه‌ای شوکه شد. شاید فکرشو نمی‌کرد من به این راحتی اسم اون آدمو بهش بگم. حقم داشت. بعد اون همه کتکی که خورده بودم و زبون باز نکرده بودم، حالا یه راست اسم اون آدمو بهش داده بودم. مجید چشماشو ریز کرد و گفت دروغ میگی. میخوای از سر خودت بازم کنی. چیه؟ فکر کردی یه اسم بگی و خلاص؟ دستمو مشت کردم و با بغضی که داشت خفم میکرد گفتم اسمش منصوره. 5 سال آزگار عذابم داده. از موقعی که هنوز مجید نامی رو نمیشناختم. 5 سال از دستش نه خواب راحت دارم نه آسایش. یه مشت عکس ازم داشت که باهاش تهدیدم میکرد. مجبورم میکرد هرچی ازم میخواد و بگم چشم. منم هیچی ازش نمیدونم جز یه اسم. میتونی برو پیداش کن. هر بلایی میخوای سرش بیار. اصلا بزن از بینش ببر. فقط دست از سرم بردار مجید. دست بردار. با تردید گفت چرا تا الان نگفتی؟ چرا این همه وقت ازت سوال کردم لالمونی گرفتی؟ واسه چی به داداش و خواهرت حرف نزدی؟ با گریه گفتم چون خیال میکردم اگه خفه بشم میتونم این زندگی رو سر و سامون بدم. چون فکر میکردم تو هنوز اونقدر دوستم داری که به خاطر علاقت بگذری از ماجرای کذایی اون شب. اما عشق تو فقط حرف بود که اگر حرف نبود بعد از 4 سال نامزدی لااقل منو میشناختی و میفهمیدی من آدمی نیستم که شب عروسی قالت بذارم. مجید کلافه ازم فاصله گرفت. چنگی به موهاش زد و 2-3 قدمی اینور و اونور رفت و گفت بیا تو اتاق. حرف دارم باهات. دستم رو به گوشه دامنم پای کردم و دنبالش رو افتادم. از برملا کردن حقیقت تموم جونم میلرزید. همش داشتم به تک تک عکسایی که منصور ازم داشت فکر میکردم. به اون 3 روز کذایی، به تهدیداش. گفته بود عکسامو دم تک تک خونه های ده میذاره اگه اسمی ازش ببرم. تازه هول افتاده بود به دلم بابت غلطی که کردم. زندگی من که نابود شده بود. دلیلی نداشت به گفتن حقیقت تهمونده آبروی خانوادم رو هم ببرم. وارد اتاق که شدم مجید کلافه و عصبانی گفت یه آدرس فرشته. یه آدرس بهم بده. اصلا این مردک منصور کیه؟ چطور تو رو میشناخته؟ اولین بار کجا دیدیش؟ چطور 5 سال مزاحمت میشده و هیچ کس حتی من احمق نمیفهمیده؟ لب کسیدم و هرچی از منصور میدونستم و نمیدونستم و بهش گفتم. حتی بهش گفتم که به خاطر کینه‌ای که از آقام داشته این بلا رو سرم آورده. مجید با حرص گفت باید زودتر از اینا حرف میزدی. ما 4 سال تموم نامزد بودیم. من از گل به تو نازکتر نمیگفتم. دوستت داشتم. عاشقت بودم. میفهمی؟ اونقدری بهت اعتماد داشتم که اگر حقیقتو بهم میگفتی میگشتم و پیداش میکردم و نمیذاشتم کار به همچین رسوایی بکشه. که شب عروسیم زنمو، عشقمو
از جلوی در خونه آرایشگرش بدزدن و اسمش بیفته سر زبون پیر و جوون این ده. حقیق کنن نالیدم. باور نمی کردی مجید. اگرم باورم می کردی عین مادرم به هم می گفتی کرم از خودمه. من احمق روز اول همه چیو به مادرم گفتم. اما اون چی کار کرد؟ گفت خفه شو. گفت اگر زبون باز کنی و حرفی بزنی همه میگن کرم از خودت بوده. گفت چرا بین 3 تا دختر افتادن دنبال تو؟ غیر اینه که خودت هم یه کرمی ریختی. 100 بار بهش گفتم به آقام و داداشم بگه و ازشون آدرس منصور رو بگیره. گفتم به آقام بگو این فرشته بدبخته که داره این شمع آب میشه. داره تقاص گناه تو رو میده. بلکه رگ غیرت نداشتهش به جوش بیاد و بیفته دنبال پیدا کردن اون مردک. اما نگفت. گفت آبرومون میره. گفت زندگی خواهرات به هم میخوره. چی کار باید میکردم مجید؟ هان؟ چی کار باید میکردم؟ دست زوری نداشتم. 5 سال تموم شب و روزم با عذاب گذشته بود. با ترس برملا شدن رازی که رو سینم سنگینی میکرد. هر روز صبح که از در عمارت بیرون میزدم ترس اینو داشتم که اون عکسای لعنتی به دست کسی رسیده باشه که همه منو با انگشت نشون بدن و بگن آهان این بود. این همون دختر برهنه توی عکس بود. هر بار به دیدنم می اومدی، هر بار زنگ می زدی، با خودم می گفتم تموم شد. مجید فهمید. حتما عکسا به دستش رسیده و حالا اومده تا این نامزدی رو تموم کنه. منصور بدترین انتقام از من گرفت. شاید اگر همون سال منو تو اون مکانیکی لعنتی بی‌سیرت کرده بود، دردش کمتر از 5 سال زجر و عذاب کشیدم بود. 5 سال بیخوابی و دلهره و کابوس. فکر کردی اگه میگفتم بهت چیزی تغییر میکرد؟ نه، هیچی عوض نمیشد مجید. تو هم عین مادرم میگفتی لابد کرم از خودت بوده. باورم نمیکردی. به خدا قسم که باورم نمیکردی. اونقدر حالم بد بود که دیگه زانوهام تحمل وزنمو نداشت. روی زمین نشستم و گریم شدت گرفت. مجید اما با عصبانیت سیگاری روشن کرد و بعد از سکوتی کوتاه با صدای خفه‌ای گفت یکم به اطرافت نگاه کن فرشته. ببین چی به روز آدمای اطرافت آوردی. منی که از دود بیزار بودم رو به جایی رسوندی که روزی 2 پاکت از این لعنتی دود میکنم. جلوی عالم و آدم سرم پایینه. طعنه فامیل و همسایه رو باید بشنوم به خاطر اینکه عروسم. زنم روز عروسی فرار کرده. با حرص مشتی روی پاهم کوبیدم و گفتم من فرار نکردم مجید. من اگر فرار کرده بودم بر نمیگشتم تا آبروم بیشتر از این بره. اون نامرد روز عروسی منو به زور سوار ماشین کرد. منو بیهوش کرد. من وقتی به هوش اومدم توی اتاق تاریک و بدون نور بودم. من 3 روز تموم عذاب کشیدم. عذاب. جوری که آرزوی مرگ میکردم. با یادآوری اون 3 روز جهنمی حالم بد شد. انگار یکی راه نفسمو گرفته بود. چنگی به گلوم زدم و سعی کردم نفس بکشم. چشمی بستم تصویر صورت منصور می اومد جلوی چشمم. منصور اون برادر کثیفش که از خودش هم بی‌رحم‌تر بود. اون 3 روز من جهنم رو به چشم دیده بودم. برای همین بود که وقتی یکی بهم میگفت فرار کردی تا عمق وجودم آتیش میگرفت. سکوت بینمون رو مجید شکست. پیداش میکنم. از زیر سنگم که شده پیداش میکنم. نامرد عالمم اگر پیداش نکنم. با بغض گفتم کلی عکس ازم داره. عکسای قبل نامزدی. کلی عکس از اون 3 روزی که اسیرش بودم. بهم گفته اگه زبون باز کنم یه کسی رو بفرستم سراغش در تک تک خونه های این ده عکسامو میذاره. گفته بی آبروم میکنه. اگه این کارو بکنه من خودمو از بین میبرم مجید. همین الانشم باید از بین میبردم و این روزا رو نمیدیدم. مجید کمی فکر کرد و گفت میریم شهر. عمو نریمانو میگم. اونجا یه خونه بزرگ داره. اون به همون کمک میکنه پیداش کنی. تو هم با هم میای تا هر رد و اثری ازش داری رو به هم بدی. بی حرف رو گرفتم ازش. من حتی فامیلی منصور رو هم نمیدونستم. تنها کسی که میتونست تو این مسیر به همون کمک کنه آقام بود که البته بعید میدونستم اون کمکی بکنه. واسه همین با صدای گرفته‌ای گفتم هرچی میخوای از منصور و جا و مکانش بدونی باید از آقام سوال کنی. منصور انتقام غلطی که اون کرده بود و از من گرفت. پس حتما اون باید یه نشونی ازشون داشته باشه. مجید سری تکون داد. پاشو حاضر شو میریم خونه آقا جونت. ترسیده بودم اما راه چاره‌ای هم نداشتم. این راهی بود که توش قدم گذاشته بودم و مجبور بودم تا آخرش برم. چادری به سرم انداختم و بدون اینکه دستی به لباس کهنم بکشم همراه مجید از اتاق بیرون زدم. وارد حیاط که شدیم چشمم به ستاره خانم افتاد. حسابی عصبانی بود. با چشمای قرمز شده از خشم نگام کرد و گفت
واسه چی دنبال این دختره راه افتادی مجید؟ مگه قرار نبودی که تو صورت این زنک هیله‌گر نگاه نکنی؟ مجید بی‌حوصله گفت: الکی داستان نساز ننه. یه سر میرم پیش آقاش، 2 سوال ازش میپرسم و برمیگردیم. ستاره خانم با حرص به سمت مهمون خونه برگشت. منم با قدمای بیجون دنبال مجید از خونه بیرون زدم. انگار نه انگار نو عروس بودم. مامانو بگو که چند دست لباس واسم حاضر کرده بود تا وقتی واسه اولین بار میخوام برم خونه‌شون اونا رو بپوشم. میگفت مردم عقلشون به چشمشونه. اگه با لباس درست درمون از در خونه شوهرت بیرون نیای، 1000 جور حرف میزنم پشت سرش. 3 دست لباس محلی واسم دوخته بود که یکی از یکی قشنگتر، اما بعد از عروسی هیچ کدوم حتی ندیده بودم. چه رسد به این که بخوام بپوشم. با فاصله کمی از مجید حرکت میکردم. هر کی از کنارمون رد میشد با کنجکاوی نگامون میکرد و صدای پچپچشون به گوشم میرسید که میگفتن این همون عروس فراریه، نوه حاج صابر. میگفتن اون همه خرج عروسیش کردن تا با این سر و ریخت دنبال شوهرش را بیفته. البته که حقم داشتن. وضعیت من بیشتر شبیه گداها بود تا تازه عروسا. جلوی در عمارت که رسیدیم چادرم و کیپ صورتم کردم. راستش دل دیدن هیچ کدوم از اعضای خانواده‌مو نداشتم. اگرم تا اونجا اومده بودم فقط به خواست مجید بود. هنوز ته دلم امید داشتم مجید منو ببخشه و بذاره باهاش زندگی کنم. مجید که در زد طولی نکشید که سیما خانم در حیاطو باز کرد. با دیدن ما متعجب سلام کرد. البته که از دیدن من شوکه شده بود. حقم داشت. کدوم نوع عروسی با لباس وسنه پینه شده و یه چادر سیاه که زدگی داشت جلوی در خونه آقاش ظاهر میشد که من دومیش باشم. مجید با جدیت گفت: آقا نعیم هست. کار دارم باهاش. سیما خانم مات و محبود اشاره‌ای به اتاق آقام که از حیاط راه داشت بهش کرد و گفت: تو اتاقشون تشریف دارن. مجید اشاره‌ای بهم کرد تا دنبالش برم و خودش جلوتر از من به سمت اتاق آقام رفت. آقام نشسته بود پای بساط. 2 سالی میشد برخلاف فشارهای آقا جون باز رو آورده بود به اون زهرماری. منتها این بار دستش پر بود و به قول خودش زهرماری خوب می‌خرید. واسه همین سر و ریختش زیاد به هم نریخته بود. جنس درجه 1 و اعلی واسش می آوردن. آقا جونم از ترس ریخته شدن آبروش پول خوبی به آقام میداد تا رو نیفته تو کوچه و خیابون و آبروریزی را بندازه. یه نفرم مأمور کرده بود که اون مسئول جور کردنش بود. خودش هم دیگه هیچ حسابی رو آقا جون نمی‌کرد. اصلا همین کار آقام باعث شده بود بیشتر رو داداش رضا حساب کنه. همش میگفت نعیم که جز دردسر چیزی واسه من نداشت. لاغر رضا که تنها پسرشه جای خالیشو واسم پر کنه. مجید با اکراه نگاهی به آقام انداخت. اصلا تو حال خودش نبود. خیلی وقت بود آرام میومد حتی باهاش هم کلام بشم. از همون موقعی که فهمیدم با وجود حمایت‌های بی‌دریغ آقا جون باز رو آورده به این زهرماری. مجید جلوی آقام زانو زد. خوبید آقا نعیم. رو به راهید. آقام نگاه بدی بهش انداخت. تو اینجا چه کار میکنی مردک؟ واسه چی هوار میکشی؟ هر چی کشیده بودم پرید. خجالت میکشیدم از اینکه این مرد پدرم بود. مجید کلافه گفت: یه آدرس میخوام ازتون. آدرس ایل و تبار همونایی که 6 سال قبل از تو خونت بردنت ناکجا آباد و به خاطر کاری که کرده بودی حسابی کتکت زدن. آقام گیج و منگ مشغول کشیدن شد و همزمان گفت: چی میگی مرد؟ من یادم نیست امروز صبحانه چی خوردم. اون وقت آدرس آدمی رو میخوای که 6 سال پیش یه غلطی کرده؟ آدرس اونو میخوای چیکار؟ دندونای زردش حالمو داشت و هم میزد. نکنه میخوای بری بابت کتکی که به پدر زنت زدن حساب کارو بدی دستشون؟ مجید کلافه از سر جاش بلند شد. یه خورده حساب دارم با یکیشون. خورده حساب شما رو هم صاف میکنم. یه فامیل، یه نشونی، یه چیزی به هم بگو بتونم پیداشون کنم. آقام سری تکون داد. من هیچی یادم نیست. بیا برو رد کاره، دست از سرم بردار. اصلا خورده حساب تو به من چه؟ مجید کلافه نزدیک شد به من و گفت: جز آقات کسی ازشون چیزی نمیدونه؟ شونه‌ای بالا انداختم و گفتم: فکر نکنم. شاید آقا جونم بدونه. اما حاضرم بمیرم و اون نفهمه چی به سر من آوردن. آقام یهو با لحن کشداری گفت: سمت دروازه شهر یه مغازه خاربار فروشی داشتن. اون زنی که رو اولین بار در همون مغازه دیدم. مجید به سرعت به سمتش برگشت. آدرس دقیق بده آقا نعیم. آقام دستی به سرش کشید. یادم نیست درست. یه مغازه همون اولای خیابون بود. یه سردر بزرگ داشت. شوهرش و بچه‌هاش اونجا کار می‌کردن. مجید با این حرف قصد رفتن کرد و گفت: بیا بریم فرشته. همین فردا باید بریم شهر. با صدای بیجونی گفتم:
واجب منم بیام. به تندی گفت. لابد واجبه که میگم باید بریم. اگه تو نباشی من از کجا بدونم اون منصور سگ پدر کدومشونه؟ وارد حیاط که شدیم چشمم به رضا افتاد. انگار هنوز برنگشته بود شهر. از همون موقعی که به بهونه درس و دانشگاه و دیپلم رفته بود شهر دیگه برنگشته بود. آقا جون واسش تو شهر یه خونه گرفته بود. رضا هم چسبیده بود به درس و در عرض 2 سال دیپلم گرفت و بعدم دانشگاه قبول شد. رشته برق میخون. میگفت بعد از اتمام درسم میخوام بیام تو مخابرات ده کار کنم. آقا جونم همه جوره پشتش بود. واسش ماشین خریده بود. دانشگاه که قبول شده بود یه خونه بزرگتر واسش گرفته بود و همه جوره خرجشو میداد. هرچند رضا دستش رو جیب خودش بود و کار میکرد. اما آقا جونم هیچ جوره پشتشو خالی نمیکرد. با دیدن داداشم دلم گرم شد. انگار که بین یه مشت غریبه چشمم به یه آشنا افتاده باشه. بی توجه به قرولند کردن یه مجید به سمتش پرواز کردم. تا رسیدم بهش بی معطلی فرو رفتم تو آغوشش و زدم زیر گریه. دلم واسه تنگ شده بود داداش. رضا دستی به کمرم کشید و منو از خودش کمی دور کرد. چادرمو عقب کشید و با دقت به صورت آشولاشم نگاه کرد و آهسته گفت ضرب شست این مرتیکه است. با بغض سرمو پایین انداختم که رضا با عصبانیت رو کرد به مجید و با صدای بلندی گفت به چه حقی دست روش بلند کردی؟ هان؟ مجید با چند قدم بلند به همون نزدیک شد. بازومو سفت گرفت و منو کشون سمت خودش. و رو به داداش رضام گفت بهت یاد ندادن تو دعوای زن و شوهر دخالت نکنی؟ رضا مشت گره شدش رو بالا آورد و اصلای دندونایی که روی هم کوبیده بود غرید. ببین منو، به زودی میام دست فرشته رو میگیرم و طلاقش رو ازت میگیرم. تو لیاقت فرشته رو نداری. مجید با بیرحمی گفت خواهر بی‌آبرو ترزونی خودتون. فکر کردی من از خودم بود عقدش کردم؟ نه احمق. من از سر اجبار نشستم سر اون سفره عقد لعنتی. حقیق کنان نگاهم رو به زمین دوختم. تو دلم منصور از ته دل نفرین کردم که منو به این حال و روز انداخته بود. رضا سری به نشونه ی افسوس تکون داد و گفت برو خدا رو شکر کن آقا جونم تو امارته و نمیخوام جنجال بپاشه وگرنه نشونت میدادم. حیف خواهر من که زن توی بی وجود شده. مجید پوزخندی زد. آره حیف از خواهرت. اصلا تو راست میگی. لیاقت فرشته رو ندارم. حرفت حقه. من لیاقت یه زن دست خورده رو ندارم. زنی که شب عروسیش فرار میکنه و 3 روز بعدش با وقاحت برمیگرده. زنی که قابل میاد معاینش میکنه و میگه دختر نیست، لایق من و زندگیم نیست. من اول باعث و بانی این رسوایی رو گیر میارم، بعدش هم خواهر ترزونی خودتون. اینو گفت و با قدمای بلند به سمت در حیاط رفت. رضا اونقدر شوکه شده بود از شنیدن حرفای مجید که حتی نتونست عکس‌العملی نشون بده. فقط مات و مبهوت داشت به من نگاه میکرد. به منی که صورتم خیس اشک بود و دلم میخواست بمیرم. اما داداشم این حقیقت رو نفهمه. من اگر دهم باز نکرده بودم فقط یه دلیل داشت. نمیخواستم کمر رضا بشکنه زیر بار این رسوایی. داداش رضا با صدای خفه‌ای گفت دروغ میگه فرشته. مگه نه؟ حرف بزن. گریم شدت گرفت. دیگه اصلا روی نگاه کردن تو صورتش رو نداشتم. مجید که داد زد و اسممو صدا زد بی معطلی به سمتش دویدم. من دیگه جایی تو اون عمارت نداشتم. تو مسیر برگشت با توپ پر مجید نزدیک شدم و گفتم واسه چی اون حرفا رو به داداشم زدی؟ من همه حقیقت رو به تو نگفتم که اینجوری آبرومو ببری. به تندی به سمتم برگشت. خفش رو زنی که به وقتش معلوم میشه حقیقت چی بوده. قلبم شکست. این مرد و انگار اصلا نمیشناختم. مجید تو اون چند سال از گل نازکتر به هم نگفته بود. اگه اخم میکردم حاضر بود دنیا رو به پام بریزه تا اخمو از روی صورتم کنار بزنه. اما مجیدی که حالا رو برون بود زمین تا آسمون با مردی که نام زدم بود فرق داشت. با غصه دنبالش راه افتادم. مجبور بودم زبونمو کوتاه کنم چون هیچ حامی و پشتیبانی نداشتم. همین که رسیدیم خونه مجید با عصبانیت گفت گم شو برو جلو پلاستو جمع کن همین امشب میریم شهر. پشت سرش وارد اتاق شدم و گفتم من لباس درست درمون ندارم. هیچ کدوم از وسایلی که خانواده‌ام واسم خریدن و بهم ندادن. با این لباسای پاره پوره کجا بیام؟ حتی یه لباس این آدمیزاد ندارم بپوشم. نگاهی به سر و وضعم انداخت. پیراهن قهوه‌ای رنگی تنم بود که از یه طرف زدگی داشت و بهم کوتاه بود. دامنی که پام بودم انگار 2 سایز واسم کوچیک بود. هم به زور زیپشو بسته بودم، هم تا آخرین حد کشیده بودمش پایین تا پاهای برهنه‌ام معلوم نباشه. مجید سری تکون داد. میگم آبجین واسه چند دست لباس بیاره. خواست به سمت در بره که سری گفتم بگو لباسای خودمو بیاره لطفاً.
من کهنه‌پوش این و اون نیستم. با تأخیر نگاهی به سر تا پام انداخت و پوزخندی زد و گفت خوبه من از جیک و پوک زندگیت خبر دارم. یادت که نرفته. تا قبل اومدنتون به این ده آرزوی پوشیدن همین لباس کهنه ها رو هم داشتید. با نفرت نگاش کردم. انگار قسم خورده بود که تو هر جمله‌اش یه بار منو تحقیر کنه. رو گرفتم ازش تا اشکای جمع شده یه توی چشمم رو نبینه. مجید اما بی توجه به قلب شکسته من از اتاق بیرون رفت و نیم ساعت بعد با یک کیف دستی برگشت. کیفو انداخت جلوم و بی‌حوصله گفت چند دست لباسه؟ زودتر بپوش بریم. خیره نگاش کردم. قصد رفتن نداشت انگار. دست به کمر اشاره‌ای به در کردم و گفتم اگه زحمتی نیست برو بیرون. میخوام لباس عوض کنم. چهره در هم کشید. همچین دیدنی هم نیستی. نترس. من اونقدر هم بدبخت نیستم که پس مونده این و اون به چشمم بیاد. دندونامو به هم فشردم و با خشم گفتم برو بیرون. برو وگرنه هیچ جهنمی باهات نمیام. دستی تکون داد و بی‌حوصله رفت. با رفتنش سد مقاومتم شکست. روی زمین افتادم و بی صدا زدم زیر گریه. چطور میتونست بعد از شنیدن حقیقت اینقدر تلخی کنه باهام؟ من بدبخت وقتی سنم کم بود فقط چند بار به دیدن منصور رفته بودم. بچه بودم و احمق. خیال میکردم هر کی یه لبخندی بهم بزنه یعنی دوستم داره. چه میدونستم از سیاهی دل آدمای این منصور. نامردایی که زور بازوشونو به یه دختر بچه نشون میدادن. انتقام غلطی که مادرش کرده بود و از من میگرفت. مامان خودش گفته بود اون زن همیرا با میل خودش با آقام بوده. این وسط تاوان هر جایی بودن اون زن و چشم ناپاک بودن آقام رو من بیچاره داشتم میدادم. با بغض ساک لباس رو باز کردم. با دیدن لباسای خودم بین گریه لبخندی رو لبم نشست. انگار غریبه بودم با اون لباسای کهنه‌ای که انگار برای تحقیر کردنم فرستاده بودن. یه مانتوی ضخیم تنم کردم و چند دست لباس و شال گردنی که خودم بافته بودم و دور گردنم انداختم و از اتاق بیرون زدم. کیفم با کتابایی که به زور توش جا داده بودم حسابی سنگین شده بود. بدون اینکه به روی خودم بیارم به سمت ماشین آبی رنگ مجید رفتم. مجید با دیدنم تکش رو از ماشینش برداشت و چیزی که دود می‌کرد و زیر پاش خاموش کرد. هیچ خبری از ستاره خانم و اهل خونه نبود. انگار اصلا خونه نبودن. مجید که انگار متوجه کنجکاوی من شد نزدیک اومد و گفت رفتن مهمونی. مثلا پاگوشای عروس اومد. به همه گفتم ما رفتیم و عسل تا کمتر بی آبرو بشن. بده اون ساکو. دستم عقب کشیدم و گفتم لازم نیست. خودم میارم. اگه میشه صندوقو باز کن. برای لحظه خیره نگام کرد. سرمو پایین انداختم تا چش تو چشم نشم باهاش. خیلی دلگیر بودم ازش. همش یاد حرفای عاشقانش تو تمام اون 4 سال میافتادم. وقتی میگفت به تو عین چشمام اعتماد دارم. وقتی واسه یه دقیقه دیدنم تو راه مدرسه از کارش میزد. با خودم گفتم برو خدا رو شکر کن. با این رسوایی که بار آوردی هنوز زنده و این مرد تو رو توی خونش پناه داده. وگرنه اگر دست آقا جون بود همون نیمه شبی که برگشته بودی خلاصت میکرد. مجید که صندوق ماشین رو باز کرد به سختی کیف بالا کشیدم و گذاشتم تو صندوق. بعدم بی حرف در عقب رو باز کردم. مجید با غیظ گفت مگه من راننده تو هم که رفتی عقب؟ بیچون گفتم خوابم میاد. میخوام دراز بکشم. مجید با حرص به سمت در خونه رفت. در رو باز کرد و برگشت و سوار ماشین شد. عصبانیتش رو هم با کوبیدن در ماشین نشون داد و ماشین رو روشن کرد. تا رسیدم به شهر خودم رو به خواب زدم تا نخوام حتی کلمه‌ای باهاش حرف بزنم. روی صندلی عقب ماشین تو خودم جمع شده بودم و داشتم به تک تک روزای گذشته فکر می‌کردم. به روزای نامزدی که برای هر دختری بهترین روزای زندگیش بود. اما برای من پر بود از کابوس و ترس و دلهره. ترس این که روزی دستم جلوی مجید رو بشه باعث شده بود هیچ وقت آرامش نداشته باشم. ساعت از نیمه شب گذشته بود وقتی ماشین جلوی در یه خونه 2 طبقه و نوساز از حرکت وایساد. کنجکاو از جا بلند شدم و نگاهی به ساختمون انداختم. به عمرم همچین خونه‌ای ندیده بودم. حتی تو تاریکی شبم عظمت و قشنگی خونه مشخص بود. البته خونه که چه عرض کنم. کاخی بود واسه خودش. بی فکر گفتم عجب خونه‌ایه. چطور هم انقدر پول داره؟ با طعنه گفت چیه؟ نکنه توجهت این بار به عموی پولدار من جلب شده. ناخنمو تو کف دستم فرو بردم و با خودم عهد بستم دیگه با این مرد حتی یک کلمه هم حرف نزنم. مجید تکبوقی زد و کمی بعد مرد جوون و قد بلندی در بزرگ خونه رو باز کرد و ماشین مجید از جاده سنگ فرشی گذشت و درست کنار یه بنز سبز رنگ از حرکت ایستاد. با حیرت به ماشین نگاه کردم. ماشین گرون قیمتی بود.
اونقدرم نوع و تمیز بود انگار تازه از کارخونه آورده بودنش بیرون. نگاهمو از ماشین گرفتم و پیاده شدم. تمام تنم کوفته بود و حسابی خوابم میومد. مجید کیفمو برداشت و گفت زیاد سر و صدا نکن. نریمان بد خواب بشه سردرد میگیره. باشه ای گفتم و دنبالش را افتادم. انگار مجید زیاد به اون خونه رفت و آمد میکرد. چون هم همه جا رو بلد بود هم خدمه خونه میشناختنش. پس همون وقتایی که میگو واسه کارم باید برم شهر میومد خونه عمو جونش. مرد فداکاری که جونمو بهش مدیون بودم. دنبال مجید از پله ها بالا رفتم. همه چیز مجلل و گرون قیمت بود. پله های مرمر، تابلوهای گرون قیمت، مبل های سلطنتی و پرده های مخمل. مجید گوشه ی لباسمو گرفت و اشاره‌ای به راه پله وسط سالن کرد. بیا بالا، فقط یواش. دنبالش راه افتادم. طبقه بالا کمی جمع و جورتر بود. خبری هم از اون همه تجملات نبود. یه سالن بزرگ و چند تا اتاق خواب دور تا دورش. مجید اشاره‌ای به در سوم کرد. تو اون اتاق میتونی بخوابی. سری تکون دادم و به سمت اتاق رفتم. انگار با دیدن اون خونه همه چیز یادم رفته بود. دلم میخواست تو روشنایی روز همه جای خونه رو ببینم. چون مشخص بود حیاط خیلی بزرگی داره. یه اتاق تقریباً 20 متری بود و یه تخت خواب چوبی سمت راست اتاق بود و یه کمد بلند و خالی سمت چپ. کیفمو تو کمد گذاشتم و لباسمو درآوردم و خودمو روی تخت انداختم. از آخرین باری که همچین جای راحتی خوابیده بودم مدت زیادی میگذشت. جام غریب بود و خوابم نمیبرد. در واقع داشتم به پیدا کردن منصور فکر میکردم. به اینکه قرار بود چطور تقاص بلایی که سرم آورده بود و پس بده. از یه طرف خوشحال بودم، از یه طرف میترسیدم. بیخوابی اونقدر کلافم کرده بود که تصمیم گرفتم برم طبقه پایین و یه لیوان آب بخورم. پاورچین از اتاق بیرون زدم. ساعت 3:30 شب بود و سکوت عجیبی همه جا رو فرا گرفته بود. خیالم راحت شد که همه خوابن و کسی منو در حال پرسه زدن نمیبینه. واسه همین وقتی وارد سالن شدم با کنجکاوی نگاهی به اطراف انداختم. راهروی بلندی درست سمت راست راه پله بود. با فکر اینکه ممکنه اون راهرو منو به آشپزخونه برسونه به سمتش رفتم. انتهای راهرو یه در چوبی بود که به صورت لولایی رفت و برگشت میرفت و میومد. که حد زدم باید به آشپزخونه ختم بشه و درست حد زده بودم. با احتیاطی که از لامپا رو روشن کردم و با دیدن اون آشپزخونه بزرگ و اون کابینتای تمام چوب و قشنگ و لوازم برقی خارجیش شگفت زده شدم. خیلی برام جالب بود که بدونم نریمان خان دقیقاً چی کاره بود که همچین ثروتی داشت. من تا اون روز فکر می‌کردم ثروتمندتر از آقا جونم وجود نداره. یخچال و فریزر بزرگی داشت اما روم نمی‌شد درشو باز کنم. واسه همین لیوانی برداشتم و از شیر آب پر کردم و یه نفس خوردم و به این فکر می‌کردم که من هیچی از نریمان نمی‌دونم. اصلا نمی‌دونستم زن داره یا نه. البته که به سر و ریخت خونش میومد که زن داشته باشه. لیوان خالی رو شستم و از آشپزخونه بیرون زدم. تو تاریکی داشتم به سمت پله ها میرفتم که یه دفعه صدای قدمایی به گوشم رسید و تا خواستم به خودم بیام دستی محکم جلوی دهنمو گرفت و منو کوبید به دیوار. جیغ خفه‌ای کشیدم و سعی کردم خودمو از دستش خلاص کنم. به یاد اون شب تلخ افتادم. شب نحسی که اسیر دست منصور و برادرش بودم. شبی که دست و پام بسته شد و بدترین بلاها رو سرم آوردن. داشتم نفس کم می آوردم. دیگه نه صدایی میشنیدم نه توان تقلا کردن داشتم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود و خیال میکردم مردی که دست بزرگش روی صورتمه قصد جونمو کرده. برای لحظه‌ای حس کردم تمام اعضای بدنم سوس شدن. انگار دیگه جونی برای ایستادنم نداشتم. زانوم که سوس شد مرسری زیر بازومو گرفت و مانع از افتادنم شد. و من همون لحظه سرمو سمتش چرخوندم تا ببینم کیه که تو تاریک و روشنی سالن چشمای آشنایی رو دیدم. نریمان بود. انگار اونم از دیدن من تعجب کرده بود که البته حق داشت. ساعت 3:30 شب داشتم تو خونش پرسه میزدم. هر کسی هم غیر از اون بود همینطور تعجب میکرد از دیدنم. نریمان که متوجه حال بدم و سوس شدن بدنم شده بود همونطور کشون منو به سمت مبلای راحتی سالن دوم برد. اشک گرمی کل صورتمو خیس کرده بود و لرزش بدی به جونم افتاده بود. همش یاد اون اتفاق تلخ میافتادم. یاد دست درازیای اون دوتا برادر کثیف، حرفای تحقیر کنندشون و کتکاشون. از یادآوری اون 3 روز تلخ دلم میخواست بمیرم. نریمان که معلوم بود حسابی دستپاچه شده چراغ بالای سرم رو روشن کرد و پرسید تو اینجا چی کار میکنی؟ با کی اومدی؟ اما انگار لامپو که روشن کرده بود تازه متوجه حال خراب من شده بود. منی که عین بید میلرزیدم و
اشک لحظه‌ای بند نمی اومد. آسیبی که اون 3 روز تلخ به روح و جسمم وارد کرده بود جبران نشدنی بود. بعدم اتفاقات تلخ مراسم عروسی و باقی ماجراها. نریمان نگران کنارم وایساد و گفت خوبی دختر؟ واسه چی میلرزی؟ ای بابا، خب من از کجا میدونستم تو اومدی اینجا؟ فکر کردم دزده. کی اومدید شما؟ چرا به من خبر ندادید؟ اون شوهر بی غیرتت کجاست؟ واسه چی این موقع شب تو خونه پرسه میزدی؟ چند تا نفس عمیق کشیدم تا به لرزش بدنم مسلط بشم. نریمان کلافه از سر جاش بلند شد و بعد از دقایقی با یه پتوی نازک برگشت و اونو دورم انداخت و من تازه اونجا بود که فهمیدم با لباس راحتی خونه اومدم. پتو رو دور خودم پیچیدم. نریمان کنارم نشست و آروم گفت نفس عمیق بکش دختر، نفس عمیق، اینقدر نلرز، چیزی نشده. یه سوء تفاهم بود که خدا رو شکر برطرف شد. نیازی به ترسیدن نیست. دلسوزیش گریه‌مو بیشتر کرد. آخ که چقدر اون روزا به یه حامی نیاز داشتم. حامی شبیه نریمان، مردی که تا اون لحظه مردونگی رو در حقم تموم کرده بود و بیشتر از هر کسی حمایتم کرده بود. با این افکار نهیبی به خودم زدم و شرمنده شدم و گفتم هی فرشته، چی داری واسه خودت میگی؟ تو شوهر داری. حتی اگه اون مرد چشم دیدن تو نداشته باشه، حتی اگه بخواد بعد از مشخص شدن ماجرا طلاقت بده، تو شوهر داری. جدا از اون با اون همه گندی که بالا آوردی، فکر کردی این مرد تا کجا از تو حمایت میکنه؟ این هم یکی اینه مجید. نگاه نکن به دلسوزی و محبتش که هر کسی جای تو به این حال و روز میافتاد شاید همین کار رو براش میکرد. چند دقیقه طول کشید تا کمی حالم بهتر شد. حالم که بهتر شد کمی خودم رو عقب کشیدم و با صدای گرفته‌ای گفتم ببخشید، یعنی اشتباه از من بود. هم بی خبر اومدیم هم بی اجازه رفتم تو آشپزخونه‌تون. نریمان با لحن مهربونی که تا اون روز ازش ندیده بودم گفت خیلی خوب، آروم باش، تموم شد همه چی. میخوای برم برات یه لیوان آب بیارم؟ با خجالت گفتم نه خیلی ممنونم، من میرم بخوابم. نریمان گیج و من گفت نگفتی این موقع شب اینجا چی کار میکنی؟ بغض کرده دستم رو مشت کردم و گفتم فردا مجید خودش بهتون میگه. اگه اجازه بدید من برم. از جایی بلند شدم هنوز 2 قدم بر نداشته بودم که نریمان با تردید گفت واسه چی انقدر به هم ریختی؟ من که سری فهمیدم تویی و 10 بار بهت گفتم و ازت خواستم آروم باشی، اما تو انگار صدامو اصلا نمیشنیدی. چرا به این حال و روز افتادی؟ لبامو به هم فشردم. دستمو مشت کردم و آروم گفتم نمیدونم، شاید چون حرکت شما خیلی ناگهانی بود. نگفتم چون یاد اون 3 روز جهنمی افتادم. روم نمیشد بشینم جلوی این مرد و از غم عمیقی که به دلم بود حرف بزنم. با قدم‌های سست به سمت پله‌ها رفتم. وقتی روی تخت دراز کشیدم با یادآوری این که از محبت اون یا آن دلم خواست مردی شبیه به اون کنارم باشه عذاب وجدان گرفتم. نمیدونم اون شب کی خوابم برد، اما چشم که باز کردم آفتاب از لای پرده حریر سفید رنگ تا وسط اتاق پهن شده بود. کش و قوسی به بدنم دادم و نگاهی به ساعت دیواری انداختم. ساعت از 12 ظهر گذشته بود. با یادآوری اتفاقات دیشب و علت اومدنمون سراسیمه از جا بلند شدم. چنگی به موهام زدم و تو آینه‌ای که روی در کمد نصب بود نگاهی به سر و وضعم انداختم. یه پلیور سرمه‌ای که همراهم بود و تنم کردم و از اتاق بیرون زدم و سرکی به اطراف کشیدم. کسی بالا نبود. سرویس بهداشتی رو پیدا کردم و بعد از شستن دست و صورتم و بستن موهام رو سر یه بلندی روی موهام انداختم و از پله‌ها پایین رفتم. صدای حرف زدن مجید و نریمان از سمت سالن به گوشم میرسید. صدای قدم‌هام هر دو رو ساکت کرد. مجید طلبکار از جا بلند شد و گفت صبح بخیر سرکار خانم. میدونی ساعت چنده؟ خیال کردی اینجا هتله یا واقعا فکر کردی اومدی ماه عسل؟ حواست هست واسه چی اومدیم اینجا؟ با بغض نگاش کردم. هیچ خوشم نمیومد جلوی نریمان اینقدر تحقیرم کنه. نریمان با حالت هشدار گفت بس مجید، تو هنوز یاد نگرفتی با زنت چطور حرف بزنی؟ مجید با طعنه گفت زنم؟ زن من یا پس مونده دیگرون؟ صدای شکستن قلبم رو همونجا به وضوح شنیدم. انگار که کسی قلبمو تو مشتش گرفته بود و فشارش میداد. نفسم به سنگینی بالا می اومد. دستامو اونقدر مشت کرده بودم که حس می کردم کف دستم سخت شده. با شرم سرمو پایین انداختم. قطره اشک سمجی روی گونم نشست. کاش میتونستم برگردم بالا. اصلا برم جایی که تا ابد چشمم به این مرد نیفته. نریمان نگاه بدی به مجید انداخت و از جا بلند شد. خانومت مهمون خونه منه. میدونی که دوست ندارم به مهمونم بی احترامی بشه.
اینو گفت و اشاره‌ای به من کرد. بفرمایید تو آشپزخونه. میگم ملوک براتون صبونه بیاره. مجید با اعتراض گفت ما واسه خوردن و خوابیدن نیومدیم. اومدیم تکلیف این ماجرا روشن بشه. نریمان به تندی برگشت سمتش. همه چیز به وقتش مجید جان. بفرمایید فرشته خانم. و با دست اشاره‌ای به راهروی منتهی به آشپزخونه کرد. زیر لب تشکر کردم و با غصه به سمت آشپزخونه رفتم. نریمان با چند قدم بلند خودش رو به هم رسوند. از دید مجید که دور شدیم با صدای آرومی گفت دوست ندارم مجید از برخورد دیشب چیزی بشنوه. نیم نگاهی بهش انداختم و گفتم من که حرفی نمیزنم، اما نگران نباشید. من واسه مجید حتی ذره اهمیت ندارم. حتی اگر جلوش جون بدم اصلا براش مهم نیست. در حالی که در لولایی آشپزخونه رو باز میکرد گفت خشم و کینه گاهی آدم‌ها رو عوض میکنه. کمی بهش زمان بدید. کمتر مردی میتونه زیر بار همچین رسوایی قد راست کنه. چشمای خیس از اشکم و بهش دوختم و سمسمه کردم پس من چی؟ من چطور زیر بار این غمشونه راست کنم؟ چرا این وسط هیچ کس به من فکر نمیکنه؟ چرا فکر میکنید من به میل خودم رفتم و 3 روز بعد با لباس عروس پاره برگشتم؟ سرشو پایین انداخت و با صدای مغموم گفت در موردش مفصل حرف میزنیم. فعلا برو صبونتو بخور. اینو گفت و بدون اینکه سرشو بالا بگیره بیرون رفت. زنی حدوداً 50 و اندی ساله با دیدنم با خوشرویی گفت خوش اومدید خانم جان. نیم رو میخورید یا کره پنیر؟ بیجون تکلون خالی تو دهنم گذاشتم و زیر لب گفتم همین کره و پنیر خوبه. و اشکم بی اختیار صورتمو خیس کرد. حس میکردم بار سنگینی رو شونه هامه. باری که حتی با پیدا شدن منصور و نابود شدن اون عکسای لعنتی هم از روی شونه هام برداشته نمیشد. هر اتفاقی میافتاد کی میتونست خاطره تلخ اون 3 روز لعنتی رو از ذهنم پاک کنه؟ اصلا چطور میشد پاکش کرد؟ در حالی که اشتهام کاملا کور شده بود چند لقمه نون پنیر خوردم و راهی سالن شدم. مجید با اخمای درهم روی مبل نشسته بود و تون تون پاهاشو تکون میداد. خبری هم از نریمان نبود. مجید تا چشمش من افتاد از جا بلند شد و به تندی گفت خوب واسه عموی من دلبری میکنی. البته این کارت زیاد عجیب نیست. در واقع تو این کار حرفه‌ای هستی. دلبری کردن از مردا. دندونامو فشردم و بی جواب گذاشتمش که با تهدید گفت خوبه من گوش کن ببین چی میگم فرشته. من اومدم اینجا تا حقیقت حرفایی که زدی روشن بشه. منتها خیال باطل نکن. فکر نکن اگر حقیقتی هم روشن بشه تو بعدش تو زندگی من جا داری. من میخوام زن بگیرم. یه زن آفتاب مهتاب ندیده که بتونم با افتخار اسمشو ببرم. نه زنی عین تو که شرمم میشه باهات یه قدم تو ده راه برم. نه زنی که عالم و آدم تو اون ده خبر دارن شب عروسیش فرار کرده و رسوایی به بار آورده. تو یکی هم دور نریمانو خط میکشی. خیال نکن با دلبری ازش میتونی خودتو تو این خونه زندگی جا کنی. نریمان خودش زن داره. زنی که 1000 برابر از تو زیباتره. اصیله. خانواده داره. از همه مهمتر. وفاداره. با تمام خشم و نفرتم گفتم برو به درک. خودت و عموت و اون دختر نکبتی که میخوای باهاش ازدواج کنی همتون برید به درک. اصلا واسه چی میخوای ماجرا رو روشن کنی؟ بی غیرت دو عالمی اگه همین الان طلاقم رو ندی و نری پی زندگیت. با 2 قدم بلند خودشو به هم رسوند و قرید طلاقت بدم که چی؟ که بری راحت تو بغل هر کس و ناکسی بخوابی؟ انقدر فشارون بود که نسنجیده دهنم باز کردم و با حرص گفتم شغل خواهر و مادرت رو به من نسبت. حرفم با سیلی محکمی که به گوشم خورد نصفه موند. مجید به قدری عصبانی بود که معطل نکرد تا از شوک اون سیلی خارج بشم. بی هوا کمربندش رو باز کرد و افتاد به جونم. جیغی کشیدم و کمک خواستم، اما تا کسی به دادم برسه ضربه اولو خورده بودم. از درد فریاد بلندی کشیدم. ضربه بعدی به شکمم خورد. صدای جیغم گم شد تو صدای فریاد بلند نریمان. مجید چی کار میکنی؟ و با عجله به سمتمون اومد. کمربند سوم هنوز پایین نیومده بود که نریمان سری خودش رو سد من کرد و مچ دست مجیدو گرفت و فریاد زد چه غلطی میکنی مجید؟ تو مردی؟ شرم نمیکنی دست روی ضعیف جماعت بلند میکنی؟ با گریه تو خودم جمع شدم. بیزار بودم از ضعف خودم، از اینکه اونقدر ضعیف بودم که ضعیف خطابم میکردن. مجید اما فریاد زد من این زنی که رو از بین میبرم عمو. هر گندی خواسته به زندگی من زده با زبونش درازه. به مادر و خواهر من توهین میکنی؟ اونا تار موهاشون رو هم نامحرم ندیده. تو چی؟ بدبخت. 4 صباح دیگه عکست که افتاد دست هر کس و ناکسی باید بری خودتو از بین ببری. حق خونا چنگی به یقه پلی برم زدم. داشتم خفه میشدم انگار. نریمان به سختی تونست مجیدو به سمت حیاط ببره،
اما قبل از اینکه از در خارج بشه با صدای بلندی فریاد زد: ملوک، حواست به خانم باشه. بیرون که رفتن گریم شدت گرفت. مدام منصور رو نفرین می‌کردم و اون برادر عوضی تر از خودش رو و همینطور آقام رو. همشون مسبب بدبختیای من بودن. مولود خانم لیوان آب قندی به دستم داد و با دلسوزی از جا بلندم کرد و مجبورم کرد روی مبل بشینم. از شدت حقیق نفسم بالا نمی اومد. به سختی کمی از آب قند رو به خوردم داد. کمر و شکمم به شدت میسوخت. مجید نامرد یه جوری محکم زده بود که حس می‌کردم پوست تنم داره میسوزه. تا کسی نیومده بود داخل با احتیاط پلیورمو بالا زدم و با دیدن اون رد قرمز روی پوستم گریم شدت گرفت. بخشی از پوستم ملتهب و قرمز شده بود و رد کمی از اون مایع قرمز روی بدنم بود. با درد لباسم رو پایین کشیدم و تو خودم جمع شدم. کمی بعد نریمان با اخمایی در هم وارد سالن شد. تا خواستم جلوش بلند شم اشاره‌ای به مبل کرد. بشینید لطفاً. با فاصله کمی ازم نشست و لیوان آبغندو به طرفم گرفت. یکم بخورید بهتر میشید. با بغض گفتم: شما چرا میخواید بهم کمک کنید؟ چرا این بقیه فکر نمی‌کنید من از خود خواسته خودم فرار کردم؟ اصلا من اینجا چی کار میکنم وقتی همه فکر میکنن مقصرم؟ نریمان بعد از سکوتی کوتاه گفت: میخوای دکتر خبر کنم؟ اینطوری که مجید زد حتمی آسیب دیدید. دردم زیاد بود اما اصلا برام مهم نبود. سری تکون دادم و گفتم: درد ندارم. نریمان از جا بلند شد. من با مجید میرم بیرون. میریم به همون آدرسی که آقا داده. ببینیم از این مرد چی دستمونو میگیره. شما راحت باشید. اینجا رو خونه خودتون بدونید. سرمو پایین انداختم و گفتم: معذرت میخوام. مزاحم شما هم شدم. میدونم ممکنه حضورم تو این خونه همسرتون رو اذیت کنه. در حالی که راهی میشد گفت: سوزان رفته سفر. تا 1 ماه آینده هم نمیاد. راحت باش. لحظه‌ای تو خطابم میکرد و لحظه‌ای شما. انگار تکلیفش با خودش روشن نبود. زیر لب تشکر کردم. بیرون که رفت و قدمای کوتاه به سمت اتاق رفتم. تمام تنم درد میکرد و بیشتر از اون درد حقارتی بود که تو بند تنم پیچیده بود. چشم رو هم گذاشتم و سعی کردم بخوابم. اما مگه خواب به چشمم میومد؟ همش تو فکر این بودم که اگه منصور پیداش بشه چی میشه؟ اصلا چطور میتونن عکس‌ها رو ازش بگیرن؟ معلوم نبود چقدر از اونا چاپ کرده و کجاها قرار داده و گذاشته که بتونن همه رو پیدا کنن و از بین ببرن. طرفای ظهر بود که تلفن خونه به صدا در اومد. کمی بعد صدای بلند مولود خانم به گوشم رسید که ازم میخواست تلفن بالا رو جواب بدم. با تعجب از جا بلند شدم. با فکر کردم به اینکه ممکنه منصور رو گیر آورده باشن به سرعت به سمت تلفن دویدم. گوشی رو که برداشتم اما به جای شنیدن صدای مجید یا نریمان: دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.